الو بفهمید. الو سلام علیکم. درود بر شما آقای داور عزیز. درود بر شما. بفهمید عزیزم. خوبی استاد؟ سلامتی انشالله. بله خیلی ممنون. من شکیب هستم از ایران مزاحمتون میشم. آقای شکیب شما که از انگلیس داری زنگ میزنی آقای شکیب؟ بله شما که از انگلیس داری زنگ میزنی؟ الان نه، من از ایران هستم داور عزیز. خب بفهمید در خدمتم. آره خواستم یک نکته رو بیان بکنم، نظر شما رو خواستم بدونم. بعضی از شبکه‌ها ادعا کردن با اینکه ما خواستم اینو بگم از این نظام آخوند اسمی و روحانیت و خود رئیس جمهوری ایران هیچ چیز گیرمون نیومد، فقط بدبختی و فلاکت و مای بیبی که الان بیا نگاه کن، نه پوشاکی نه مای بیبی نه وسایلی که مورد احتیاج ما هستش در ایران پیدا میشه، همه چی گیرون شده. بعد این از ریاست جمهوری خودمون بعد دعا کردن، بعضی از شبکه‌ها اومدن میگن برای ریاست جمهوری جدید بعد از اینکه روحانی برکنار شد، اینکه اکثریت مردم ایران بالاخص اونایی که فارسی زبان هستن میخوان به آقای بن سلمان، کسی که عربستانه، میخواد اکثرشون میگن شبکه‌های منتصر به وهابیت اهل سنت نمیدونن، میگن اکثریت مردم میخوان به بن سلمان رای بدن، یعنی اگر بن سلمان بیاد به عنوان رئیس جمهور ایران منتخب بشه، میگه اکثریت مردم ایران یعنی 90% میان به آقای بن سلمانی که عربستانی هستش، عرب خرفتی هستش، میاد به اینا رای میدن. حالا نظر خودم بخواستم نظر شما. آخه نظر من چه توی ایران که بن سلمان، آخه اینا هر کسی از زیر لاف هر حرفی میزنه که جور نیستش که یارو بن سلمان توی عربستانه بیاد ایران بعد مردم ایران بهش رای بده. آخه این که جونه، این که این حرفا که حرفای مسخره آمیزه، اینا به گور من هم میگم استاد داور عزیز نوکرتم، اینا میگن مثلا ما بیایم به یک شخصی که عربستانی رای بدیم، ما تو اینایی که اینا به اینا رای دادیم اشتباه کردیم، بیایم به شخصی که عربستانی هست، اونایی که داره به مردم یا مثلا حمله میکنه اونا رو مثلا میکشه، بیایم آقا بیایم رای بدیم. چی دیدیم از عربا بعدی آقا بشه رای بدیم؟ الو بله من دارم گوش میکنم، من چیزی ندارم، من جوابی ندارم برای شما بدم دیگه. یارو چه ارتباطی داره؟ هر کی میشینه یعنی زیر پتو مردم ایران درستن، مردم ایران واقعا بیان به چنین شخصی رای بدن؟ آیا واقعا چنین حرفی از این شبکه‌هایی که میان اینا رو میزنن به اسم اهل سنت بزنن؟ من نمیخوام بهشون توهین میکنم، ولی خودشون رو میگن در این شبکه‌ها داریم روشنگری میکنیم. کدوم شبکه کلمه نبود شنیدی؟ شبکه کلمه یکی از مجریاشون اومدن میگه اگر آقای بن سلمان بیاد به عنوان رئیس جمهور ایران رای بیار، اکثریت مردم ایران به این آقا رای میدن، به هیچ کس دیگه رای میدن. منم به اون مجری میگم اگر آقای بن سلمان بیاد دخترتو سیغه کنه بهش میدی یا نمیدی؟ اول اینو بگو. یا زنتو سیغه کنه شما بهش میدی یا نه؟ اگر اینو میدی بعد بیا اینو بگو. بله این فکر کنم آقای ترشابی هم نمیدونم، فکر کنم ترشابی اسمش شنیدم. حالا هر کی باشه، میگم بن سلمان اول بیاد زنشو یا دخترشو سیغه کنه یا هر دوتاشونو، اگه این قبول کرد خب بعد کاندیداش هم میکنه دیگه از طرف خودش. احسن، درود بر شما داور عزیز، ما شرمنده مزاحمتم شدم. خواهش میکنم. آقای شکیب، بله اسم شما شکیبه؟ بله باریکلا، قربان شما، زنده باشید. خداحافظ. والا هر کی میشینه یه زری میزنه، آقا این یارو گوینده گفته این بیاد، خب بیاد این مادر قبه خودش، تو اول دخترت تو زنت تو بهش بذار صیغت بکنه، بعد اگه خوشت اومد اون موقع بعداً بقیه حرفا رو بزن. الو بفهمید.